به نام خدا سلام عرض میکنم. امیدوارم که حالتون خوب باشه. میخواستم همین ابتدای کار ازتون تشکر کنم بابت تماشای ویدیوهای قبلیمون و اینکه ازتون میخوام همین ابتدا لطفاً کانالمون رو سابسکرایب کنید و اون زنگوله کنارش رو بزنید که هر وقت براتون ویدیو آپلود کردیم نوتیفیکیشنش براتون بیاد. و اینکه من آیدی اینستاگرام بالا میذارم، اگر دوست داشتید فالو کنید، خوشحال میشم. موضوع امروزی که براتون در نظر گرفتم، میخوام یه سری مراحل رو بهتون بگم، یه سری نکات رو بهتون بگم که باعث میشه رابطه عاطفی که ما تازه شروعش کردیم خیلی رابطه بهتری بشه و حتی به یه سرانجام خیلی خوبی ختم بشه. با من همراه باشین. شماره یک، باید بدونیم وقتی رابطه ای رو ما آغاز میکنیم فکر نکنیم که این رابطه، این شخص الان دیگه شده خوشبختی ما، راز خوشبختی ما این شخصه. نه، بلکه باید فعلا به این قضیه نگاه کنیم که ما یه رابطه شروع کردیم و ببینیم که چه کارهایی باید بکنیم که بتونیم این رابطه رو به جایی برسونیم، چه کارهایی باید بکنیم که این رابطه پرورش پیدا بکنه. ببینید، همونجوری که خیلی هم میگن پیدا کردن دوست راحته، نگه داشتنش سخته، رابطه هم همینه، چند برابر سخت‌تر. پیدا کردن آدم که شروع کننده رابطه باشه شاید راحت باشه، اما اینکه بتونی با اون شخصی رابطه پرورش بدی خیلی سخته. شماره دو، مرحله خیلی مهم یک رابطه، مخصوصا رابطه‌ای که تازه شروع شده، اینه که بدونیم باید تو رابطه گذشت داشته باشیم. بدونیم که هیچ شخصی کامل نیست. من تو فیلم‌های قبلیم هم گفتم ما هم کامل نیستیم، هر کدوممون سرشار از عیب و ایراد و اشتباه هستیم. پس بدونیم که وقتی تو رابطه شخصی اشتباه میکنه، حالا اشتباهات حاد رو نمیگم، اشتباهات عادی میکنه، راحت اون شخص رو ببخشیم و بدونیم که اینا بخشی از رابطه است و به قول خودمون کینه به دل نگیریم که حالا تو اشتباه کردی، صبر کن من یه جوری بهت نشون بدم که دیگه از این اشتباهات نکنی. از این حرفایی که من خیلی جاها میبینم بعضی‌ها میزنن. پس اولین مرحله و در اصل دومین مرحله بعد از شروع رابطه همینه که ما بتونیم گذشته داشته باشیم و بدونیم هیچکس کامل نیست. دو، انتظار داشتن. ببینید، ما وقتی وارد رابطه میشیم همش فکر میکنیم طرف مقابل باید همچین کاری برای ما بکنه، طرف مقابل باید فلان کارو بکنه، ما باید بشینیم یه گوشه و طرف مقابل هر کاری ما خواستیم انجام بده و حتی بعضی اوقات به زبون هم نمیاریم اون انتظاراتو. در صورتی که رابطه چیز دو طرف است. همون جوری که ما انتظاراتی از شخص مقابل داریم، طرف مقابل هم از ما انتظاراتی داره دیگه. قرار نیست که ما یه گوشه بشینیم همه شخص مقابل به ما ابراز احساس کنه، همه شخص مقابل به ما محبت کنه. به هر حال اون شخص هم وارد رابطه شده که محبت ببینه و بهش توجه بشه. پس سعی کنیم انتظاراتمون رو جوری بهش نگاه کنیم که بدونیم هر انتظاری که ما داریم و شخص مقابل هم داره، هر چیزی که خودمون دوست داریم داشته باشیم و شخص مقابل هم دوست داره داشته باشه. شماره 3، مهمترین مرحله بعد از دو مرحله قبل اینه که ما بتونیم زمان بیشتری با شخص مقابل سپری کنیم. حالا به غیر از این که حالا با هم مثلا کافی شاپ، سینما، بیرون، هر جا که میرید اینا به کنار، اما در هر صورت منظور من اون تایمی هست که تایم مفید بهش میگیم. این که شما برید تو سینما 2 ساعت رو پرده سینما رو نگاه کنید، خب این تایم با هم بودن هست، اما به هر حال شما باید یه شناختی هم به شخص مقابل داشته باشید دیگه، شناختی پیدا کنید. پس تایم مفید منظور من هست که سعی کنیم بیشتر شخص مقابل رو ببینیم که بدونیم چطور آدمی هست، اصلا آدمی هست که بشه تازه استارت رابطه رو باهاش زد یا نه. یعنی منظورم اینه که این مقدمه اینه که تازه میخوای یه نفر رو بهتر بشناسی، که معمولا من خیلی میگم که اون 2-3 ماه اول هست که اخلاقای شخص مقابل دستت بیاد تا حدودی. شماره 4، باید به این قضیه قشنگ دقت کنیم که قرار نیست هر چیزی که ما دوست داریم و شخص مقابل دوست داشته باشه و قرار نیست هر چیزی که ما ازش خوشمون نمیاد و شخص مقابل هم خوشش نیاد. به عنوان مثال اختلافات سیاسی، فرهنگی، اختلاف سلیقه تو رابطه هست، توی همه رابطه ها هست. خب اگر میبینید اون اختلافات تا حدی هست که براتون قابل قبوله، پس دیگه باید از اون اختلافات چشم پوشی کنی و بدونی که طرف مقابل هم نظر داره، سلیقه داره و میتونه نظرش رو بیان کنه و حرفش رو بزنه. پس به این فکر نکنیم که الان هرچی ما دوست داشتیم طرف مقابل باید دوست داشته باشه. خیلی از افراد این اشتباه هم میکنن، فکر میکنن رابطه یعنی که هرچی من دوست داشتم باید طرف مقابلم هم دوست داشته باشه. مثلا من به فلان سبک موسیقی گوش میدم، طرف مقابلم 100% باید به فلان سبک موسیقی گوش بده. اگر اینطوری بخوایم فکر کنیم، هیچ آدمی نیست که بتونه تمام اون سلایقی که ما می‌خوایم رو داشته باشه. خب گزینه بعدی یه جورایی وصله به گزینه قبل. ببینید، از طرفی هم ما باید علاقه خودمون رو دنبال کنیم. اینکه حالا شخص مقابل مثلا دارم میگم همچین سبک موسیقی رو دوست نداره، پس من دیگه گوش ندم به خاطر طرف مقابل، این دقیقاً چیزی هست که رابطه رو خراب میکنه. از طرفی هم شما نباید توقع داشته باشی که اگر
شخص مقابل به چیزی علاقه داره دیگه اون علاقه رو کنار بذاره. اصلا احترام به همین علایق دو طرف باعث میشه که رابطه خیلی بهتر بشه و سعی کنیم اینو بپذیریم که اگر ما علایقی داریم طرف مقابل هم علایقی داره و از زاویه دید خودمون به علایق شخص مقابل نگاه نکنیم. از طرفی هم خودمون چیزی که بهش علاقه داریم مثلا دنبال کنیم، ادامه بدیم. حالا میخواد سبک موسیقی باشه، میخواد حالا مثلا از لحاظ فرهنگی، مذهبی، هر چیزی که بهش علاقه داریم رو دنبال کنیم و از طرفی هم اجازه بدیم شخص مقابل هر چیزی که دوست داره رو دنبال کنه. گزینه بعدی بدونیم که رابطه مسابقه نیست. اگر ما کار خوبی برای طرف مقابلمون انجام بدیم لازم نیست همه جا بگیم که من برای مثلا شخصی که باش تو رابطه هستم این کارو کردم، یا اینکه اصلا به روی طرف همش بگه دیدی من برات فلان کارو کردم، من که برات فلان کارو کردم و از طرفی توقعات داشته باشیم ازش که چون مثلا براش کارهایی کردیم، خوبی کردیم، باید حتما همچین کارهایی برای ما انجام بده. از طرفی هم اگر شخص مقابل اشتباه داشت باز هم اینو همه جا نگیم و به روی شخص مقابل نیاریم که آره تو اشتباه کردی، تو پس باید الان جبران کنی، یا مثلا تو چرا این اشتباهو کردی. رابطه مسابقه نیست. هیچ کس دوست نداره توی زندگی بازنده باشه. وقتی ما این کارو بکنیم طرف مقابل حس بازنده بودن بهش دست میده و سعی میکنه مقابله کنه و همین باعث میشه که یه رابطه که قرار بوده یه رابطه عاشقانه باشه به راحتی خراب بشه. یکی از نکات مهم بعدی که باید بهش توجه بشه اینه که باید بدونیم که طرف مقابل چه چیزهایی دوست داره، طرف مقابل چه چیزهایی دوست نداره. به عنوان مثلا باید با هم بیرون میریم دیگه دستمون بیاد که طرف مقابل چه رفتارهایی مثلا دوست داره، چه رفتارهایی دوست نداره. از طرف اون شخص هم باید ببینه که شما چی دوست داری، چی دوست نداری، که این بخش مهمیش با حرف زدن و صحبت کردن به دست میاد. همونجوری که گفتم تایم مفید رابطه 2 ساعتی که سینما میری تایم مفید نیست، چون همش داری پرده سینما نگاه میکنی با هم حرف نمیزنید. منظورم اون تایم مفید هست که با هم حرف بزنید که کم کم ببینید طرف مقابل چه چیزهایی دوست داره، چه چیزهایی دوست نداره، که بتونید اگر میبینید اون چیزهایی که مثلا طرف مقابل دوست داره براتون اونقدر مسئله مهم نیست و میتونید خودتون رو وفق بدید، سعی کنید این کارو بکنید و از طرف مقابل هم با شما همین کارو بکنه. نکته بعدی طرز بیان تو رابطه حرف اول رو میزنه. به عنوان مثال اگر طرف مقابلی خطایی انجام داد یا مثلا کاری کرد که از نظر ما اشتباه بود، نیایم تو جایگاه متهم باهاش صحبت کنیم و سعی کنیم که با یه لحن خوب باهاش حرف بزنیم و سعی کنیم اون مسئله رو حل کنیم. از طرفی هم سعی کنیم اگر طرف مقابلمون واقعا لیاقت داره و آدم مناسبی هست ازش تعریف کنیم، از اخلاقش، از نوع برخوردش، از موفقیت‌هاش، که هم بهش انرژی بدیم هم بتونیم بعداً اون انرژی رو برای خودمون به دست بیاریم. به هر حال این چیزا تو رابطه نقش مهمی است. گزینه بعدی این که باید به حریم شخصی همدیگه احترام بذاریم. ببینید رابطه این نیست که وقتی ما با فردی یه رابطه شروع کردیم دیگه توقع داشته باشیم 24 ساعت با ما باشه. به هر حال طرف مقابل تایم های برای خودش میخواد، دوستایی برای خودش داره، اوقات خوشی داره که فقط خودش میخواد انجام بده یا مثلا با دوستاش این کارا رو بکنه. به هر حال باید به حریم شخصیش احترام بذاریم. به هر حال همون جوری که ما اون شخص رو دیدیم و پسندیدیم باید همون جوری بذاریم که اون شخص بمونه، نخوایم تغییرش بدیم و نخوایم محدودش کنیم که دقیقاً این نتیجه عکس میده و اون شخص از ما زده میشه. ببینید احساسات بخش مهمی از یک رابطه است. وقتی ما با فردی وارد رابطه هستیم به هر حال باید احساساتمون رو بروز بدیم. مرد و زن هم نداره. رابطه همین چیزهای کوچیک است. به عنوان مثال اینکه دست طرف مقابل رو بگیری وقتی داری قدم میزنی خودش میشه ابراز احساسات. اینکه مثلا بعضی اوقات دو طرف مقابل میگه دوستت دارم، طرف مقابلت بهش میگی عزیزم، عزیز دارم، اینا میشه ابراز احساسات. اینکه مثلا بعضی اوقات میخواید قدم بزنید دستتو میذاری رو شونش با هم قدم میزنید، اینا همه میشه ابراز احساسات و بخش مهمی از یک رابطه هست که حتما باید بهش توجه کنیم. اگر این ابراز احساسات نباشه اصلا اون رابطه جون نمیگیره و پرورش پیدا نمیکنه. خب نتیجه که میتونیم از این صحبت ها بگیریم که باید به این نکات توجه کنیم که یه سری ریزه‌کاری ها هست که قشنگ تو رابطه باید بهش توجه بشه و جالب اینه که اگه براش توجه نشه رابطه خراب میشه. به خاطر همین سعی کنیم به این نکات توجه کنیم که بتونیم رابطه مستحکمتری داشته باشیم و بتونیم این رابطه رو پرورش بدیم، به شرط اینکه ببینیم آیا این رابطه در اون حدی هست که بشه پرورش داد یا نه. به هر حال باید یه سری زمان ها بگذره تا ما اون شخص قشنگ اخلاقش دستمون بیاد. در آخر هم این که اگر شما هم نظری در مورد این فیلم دارین برام بنویسید، لایک و کامنت هم یادتون نره. مواظب خودتون باشین. دوستتون دارم. خدا نگهدار.